مقامات وزارت کارهای خارجه تاجیکستان گفتند که از پناهگاه‌های شهر بغداد به وطن آوردن 4 کودک تاجیک کاری آسان نبود. آنها گفتند چند کودک دیگری تاجیک در مرکز عراق باقی مانده به زودی از راه‌های دیپلماتی برخواهند گشت. تاجیکستان 4 شهروند کوچکش را پس از پرداخت جریمه و قرار دادگاهی در عراق صبح 25 اپریل به وطن آورد، اما وزارت امور خارجه تاجیکستان حجم جریمه آنها را آشکار نکرد. تنها گفتند این کودکان از بغداد به دبی و سپس از آنجا به تاجیکستان انتقال یافتند. دپارتمان اطلاعات، مطبوعات، تحلیل و طرحریزی وزارت کارهای خارجه تاجیکستان روز 26 اپریل به رادیو آزادی گفت این نتیجه همکاری نهادهای تاجیکستان و شریکان خارجیشان بود. حالا هم در یتیمخانه‌های بغداد کودکان تاجیک هستند و حتما برگردانیده خواهند شد. دفتر مطبوعات وزارت کارهای خارجه تاجیکستان میگوید جریان بازگردانی کودکان و زنان تاجیک از عراق و سوریه تحت نظارت شخصی پرزیدنت امام علی رحمان قرار دارد. حضور زنان تاجیک در بغداد و بحث دادگاهی برخی از آنها در عراق را وزارت کارهای خارجه تاجیکستان پنهان نمی‌دارد، ولی شمار مشخص آنها هنوز روشن نیست. مسئولان وزارت کارهای خارجه تاجیکستان گفتند بازپس آوردن کودکان تاجیک پس از آن آغاز یافت که عمه یکی از کودکان گم شده توسط شبکه تلویزیون رشا تودی خواهرزاده و دادرزاده های خود را شناخت. سپس او به وزارت کارهای داخلی تاجیکستان و به وزارت کارهای خارجه مراجعه کرد. از همان لحظه وزارت امور خارجه فعالانه کارها را در راستای برگردانیدن کودکان تاجیک به وطن آغاز نمود. مقامات وزارت امور خارجه میگویند به نمایندگی‌های دیپلماتی و مؤسسه‌های کنسولی کشور در خارج دستور داده شده بود که برای برگردانیدن کودکان همکاری را با سفارت‌های عراق برهمانند. ماه دکبر سال 2017 در استانبول سمیت غیر نوبتی سازمان همکاری‌های اسلامی برگزار گردید که در آن وزیر کارهای خارجه تاجیکستان سراج الدین اسلوف با وزیر کارهای خارجه عراق برای بررسی مسئله برگردانیدن کودکان تاجیک واخوری انجام داد. بعد از انجام قرار سود که در آنجا پرونده هر یک کودک بررسی گردید و اینچنین پرداخت جریمه، کودکان به تاجیکستان برگردانیده شدند، گفتند در دفتر مطبوعات وزارت امور خارجه تاجیکستان. منبع میگوید راه درست و ثابتی به تاجیکستان آوردن شهروندان باقی مانده همین تجربه می باشد که 4 کودک آورده شدند. مقامات وزارت کارهای خارجه تاجیکستان میگویند برای آن نخواستند آوردن کودکان را رسانه‌ای کنند که آنها پدر و مادر خود را از دست دادند و روانشناسان صلیب سرخ تاکید کردند که آنها با کارمندان مطبوعات روبرو نشوند. دیگر اینکه آنها زندگی بعد عراق را دارند و می شود که در مکتب و دهه آنها را طعنه زنند و این باعث جراحت روانی برداشتن آنها خواهد شد. وزارت کارهای خارجه تاجیکستان میگوید بر اساس اطلاعاتی که مقامات عراق به آنها پیشنهاد کردند تعداد شهروندان پساشوروی در این کشور بیشتر از 1000 نفر بوده است. این اطلاع 100% مشخص نشده است، زیرا مقامات تخمین میزنند که احتمال در این رویخط شهروندان ازبکستان، قرقیزستان و کشورهای دیگری آسیای میانه در نظر داشته شده است. دفتر مطبوعات وزارت کارهای خارجه تاجیکستان میگوید از منطقه‌های جنگ زده خاور میانه با کمک نمایندگی دیپلماتی تاجیکستان در کویت، آستانه، تهران، انقره، مسکو و امارات با همدستی وزارت کارهای خارجه و هماهنگی وزارت امور خارجه عراق بازپس آورده شدند. وزارت امور خارجه تاجیکستان همزمان از کمیته بین المللی صلیب سرخ، یونیسف و حکومت عراق برای مساعدت در برگردانیدن کودکان اظهار سپاس می‌کند.